سلام، من غزالم و تو این ویدیو قراره بهترین کیک سیب و دارچینی که تا حالا درست کردم رو با هم درست کنیم. شما فقط رخ کار رو ببینید. از نرمی و خوشمزگی این کیک هرچی بگم کم گفتم. کاش میشد بوی سیب و کره و دارچینش رو از طریق ویدیو منتقل کرد. بهترین انتخاب برای عصر یه روز پاییزیه. برای درست کردن تاپینگ سیب ما نیاز داریم به 2 عدد سیب، 1 قاشق چایخوری دارچین و 2 قاشق چایخوری شکر. اول از همه سیب هامون رو پوست میگیریم و به صورت مکعبی خرد میکنیم. من از سیب قرمز استفاده کردم، ولی شما میتونید از هر نوع سیبی که دوست دارید استفاده کنید. بعد سیب ها رو داخل کاسه میریزیم و دارچین و شکر رو بهش اضافه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم و فعلا این مواد رو کنار میذاریم. برای درست کردن تاپینگ دوم ما نیاز داریم به 1/2 پیمانه گردو، 1/2 پیمانه شکر و 2 قاشق چایخوری دارچین. اول گردوها رو خوب خرد میکنیم و داخل کاسه میریزیم. شکر و دارچین رو بهش اضافه میکنیم، مخلوط کرده و کنار میذاریم. حالا نوبت درست کردن خود کیکه که برای کیک ما نیاز داریم به 1/2 پیمانه کره، 2/3 پیمانه شکر، 2 عدد تخم مرغ، 1.5 پیمانه آرد، 1/3 پیمانه شیر، 1 قاشق چایخوری وانیل، 2.5 قاشق چایخوری بیکینگ پودر، 1 پینچ نمک و 1/3 پیمانه ماست یا خام ترش. کره به دمای محیط رسیده و شکر رو با همزن میزنیم تا کمی رنگشون روشن‌تر شه. بعد تخم مرغ‌ها و وانیل رو اضافه میکنیم و با همزن میزنیم. بیکینگ پودر و نمک رو به آرد اضافه میکنیم و نصف آرد رو روی موادمون الک میکنیم و خوب مخلوط میکنیم. شیر و ماست رو اضافه کرده و هم میزنیم. بعد باقی آرد رو الک کرده و با لیسک در حدی که موادمون یک دست شه هم میزنیم. قالبمون رو کاغذ روغنی میندازیم و نصف مواد کیکمون رو داخلش میریزیم و با لیسک صاف میکنیم. نصف سیب ها و تاپینگ شکر و گردو رو روی موادمون میریزیم و این مرحله رو دوباره تکرار میکنیم. کیکمون رو تو فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه به مدت تقریبی 45 دقیقه میپزیم. بعد از پخت اجازه میدیم کیک خنک شه و تو این فرصت سس روی کیکمون رو درست میکنیم. برای درست کردن سس فقط کافیه 1/2 پیمانه پودر قند رو الک کنیم و بهش شیر، 1 قاشق چایخوری وانیل و کمی نمک اضافه کنیم و با ویسک خوب مخلوط کنیم. مقدار شیر باید در حدی باشه که به غلظتی که توی ویدیو میبینید برسیم. بعد از درآوردن کیک از قالب سسمون رو روی اون میریزیم و بعد میتونید نوش جان کنید. اگه شما هم مثل من عاشق بوی کره و دارچین و سیب توی عصر یه روز پاییزی هستین، حتما این کیک رو درست کنید. مطمئن باشید که پشیمون نمیشید. اگه این رسیپی رو دوست داشتین حتما امتحانش کنید، برای دوستاتون بفرستین و اگه سوالی داشتین میتونین تو کامنت ها ازم بپرسین و حتما به هم بگو که دوست داری رسیپی بعدی چی باشه. برای دیدن رسیپی های بیشتر حتما یه سر به کانالم بزن.